در برنامه اخباری آزادی از آخرین رویدادهای تاجیکستان و جهان خواهیم گفت. سلام بیننده گرامی، من مومین احمدی هستم. برنامه برای روز 23 اپریل از شهر پراگ پیشکش می شود. سرخط چندی از گزارش‌های برنامه. امامعلی رحمان پرزیدنت تاجیکستان به ایتالیا سفر کرد. مخالفان حکومت اعتراض دارند. مهاجران تاجیک در قزاقستان دست و آستین برزدند و به مردمی از آبخیزی زیان دیده این کشور کمک کردند. خانه‌هایی که زمینی لبی آب بودند همش زیر آب ماندگی است. در اوکراین می‌خواهند زندانیان را به جنگ به ضد روسیه جلب کنند. بحث سر این قانون زیاد می‌شود. اگر به جای نشستن در زندان امکان قرارداد بستن میشد به جنگ میرفتم. از اینجا نشستن من چی فایده؟ امروز سفر رسمی امامعلی رحمان پرزیدنت تاجیکستان در ایتالیا آغاز یافت و قرار است او همین ساعت‌ها با نخست وزیر این کشور جورج ملونی دیدار و گفتگو کند. دفتر مطبوعات پرزیدنت تاجیکستان عکس‌های امامعلی رحمان را در روم نشر کرده ولی دایر به موضوعهای گفتگوهای دو طرف چیزی نگفته است. ظاهراً نیروگاه راغون یکی از موضوعهای ملاقات با رهبران ایتالیا می شود. نیروگاه مذکور را که طرح آن بیشتر از 3 میلیارد دلار را تشکیل می دهد، شرکت ایتالیایی وی بیلد می سازد. گروه از مخالفان دولت تاجیکستان با نشر یک بیانیه و هم گردهمایی در نزد سفارت ایتالیا در ویلنیوس پایتخت لیتوا از رهبران کشورهای اروپایی خواستند امامعلی رحمان را دعوت نکنند و دستش را نفشارند، زیرا به قول آنها با این کارشان رهبر تاجیکستان را به نقض حقوق مردم و سرکوب‌های بیشتر تشویق می‌کنند. برنامه را با خبری از قزاقستان ادامه می‌دهیم. در قزاقستان که مردم زیاد در آن به سبب آبخیزی بیخانه و سرگردان شدند، گروهی از تاجیکان مقیم اینجا و مهاجران به کمک مردم آسیب دیده می‌شتابند. این مهاجران با ارسال ویدیو از محل حادثه بر رادیو آزادی نشان دادند که از چه راهی به مردم محتاج دستگیری در این روزهای سختشان دستیاری درست کردند. زرانگیز نوروزشاه گزارش می‌دهد. مهاجران تاجیک برای کمک به مردم آسیب دیده قزاقستان دست و آستین برزدند. آنها ساحل‌ها را مستحکم می‌کنند و سد می‌سازند تا از آبخیزی و ضرر آن به خانه‌های مردم پیشگیری شود. هرای آب محکم کردیم. لیمچه موندیم، ایطور لیمچه کلونکا کراچی نه، همش پشتی مردم تاجیک. مردم زیاده در قزاقستان و روسیه چند هفته باز رنج آبخیزی را می‌کشند. گروهی از 30 تا 40 نفره مهاجران تاجیک که برخی در ساختمان‌ها کار می‌کنند و برخی دیگر تجارت دارند در شهر اورالسک به حشر برآمدند. آنها دست جمعانه به ساکنانی که امکان دارد خانه‌هایشان زیر آب ماند کمک می‌رسانند. اکثریتش به طریق گروپ، یعنی ما گروپ واتساپی داریم اینجا و ما با طریق گروپ دعوت کردیم. کدامش که نتوانستن یعنی وقت نداشتن خیلی کمک کردن. با قدر امکان برای برادران اونجا 200-300 نفر آش تشکیل کردیم و با کمتر میده شده برای ویها تشکیل کردیم. سطح آب دریای اورال هر روز زیاد و ساکنان منطقه‌های نزدیک به دریا نگران‌تر می‌شوند. در شهر اورالسک 250,000 اهالی زندگی دارد و خیلی شما می‌بینید تقریبا از همین 250,000 یعنی 10,000 خواجگی ضرر دید. خیلی شما می‌بینید سطح آب روز تا روز بلند شده ایستاده است. خانه‌هایی که زمینی لبی آب بودند همش زیر آب ماندگی است. چند روز پیش هم تاجیکان قزاقستان به مردمی از سیل زیان دیده بیش از 100 تن محصولات نیازی اول داده برای به جای امن کوچانیدن آنها کمک کردند. مقامات تاجیکستان هم گفتند که برای مردم آسیب دیده قزاقستان 3,500 تن کمک بشردوستانه فرستادند. در مجموع برای رفع آبخیزی در ولایت قزاقستان غربی قریب 17,000 کس جلب شده است. آبخیزی خانه‌های زیادی را زیر آب کرده به 10,000 نفر ضرر رسانده است. ادامه برنامه. یک قاچاقبر مواد مخدر در اوکراین میگوید که به جای نشستن در زندان بهتر است قانون را تغییر دهند و آنها را به جنگ ضد روسیه جلب کنند.
خبرنگار رادیو آزادی در شرایط اجازه ورود به یک زندان در اوکراین را دریافت کرد که پارلمانش راههای جلب محبوسان به جنگ را بررسی می‌کند. وزارت عدلیه اوکراین گفته است که در این کشور گروه شبیه زرخریدان واگنری روسیه تشکیل نخواهد شد. کایمارسی عطا گزارش می‌دهد. زندان رقم 4 ژیتومیر از اینجا تا کیف 2 ساعت راه است. در زندان محبوسانی را که مثل اندری ساژنتسف که جنایت‌های وزنین کردند نگاه می‌دارند. 8 سال است که برای قاچاق مواد مخدر پس پنجره نشسته است، ولی حالا امید دارد که در عوض پیوستن به ارتش و جنگ بر ضد روسیه از زندان رها می‌شود. من وطنم را دوست می‌دارم. مدتی دراز 12 سال در خارج زندگی کرده بودم. امکانی در کشورهای اروپایی ماندن را داشتم. این سرزمینم هست. همیشه می‌خواستم برگردم. گروه واگنر در روسیه هزاران زندانی از جمله قاتلان و تجاوزگران جنسی را به جنگ اوکراین جلب کرده است. مقامات اوکراین میگویند طرحی را که پیشنهاد کردند اجازت نمی‌دهد جنایتکاران اشدی به جنگ جلب شوند. ما اینجا واگنر تشکیل نمیکنیم. وقتی ما درباره سفربر کردن محبوسان به جنگ صحبت میکنیم، این چیز پیش نظر می آید که به جنایتکاران خطرناک автомат میدهیم. بعضی‌ها قصداً جنایت صادر میکنند و برخی اشتباهاً. مثال راننده مست پیاده‌گرد را پخش میکند. او البته خوک و گناهکار است. 10 سال زندانی شده است، ولی او قصداً جنایت نکرده است. اگر میخواهد اصلاح شود، چرا باید در زندان نگهداری شود؟ جلب محبوسان به جنگ در اوکراین هنوز بحث می شود و معلوم نیست که از 46,000 زندانی چند نفر آنها خواهش پیوستن به ارتش را دارند. در حالی که اوکراین پس از 2 سال جنگ خسته کننده با روسیه می خواهد صف ارتش خود را تکمیل کند، ساژنتسف امید دارد که در نهایت به جنگ سفربر می شود. اگر به جای نشستن در زندان امکانی قرارداد بستن میشد، به جنگ میرفتم. از اینجا نشستن من چی فایده؟ میتوانم در جنگ باشم. طرح جلب زندانیان به جنگ در اوکراین در بررسی اول در پارلمان قبول شده است، ولی هنوز سنه نهایی قبول قانون و شکل کامل آن نهایی نشده است. دیوید کامرون وزیر کارهای خارجه بریتانیا که روز 22 اپریل در دوشنبه بود در ادامه سفرش به کشورهای آسیای مرکزی به قرقیزستان و ازبکستان رفت. او را که سفر منطقویش را از تاجیکستان آغاز کرد به دیدن نیروگاه نورک، بزرگترین تامین کننده کشور با نیروی برق بردند. امیر ایسایف خبرنگار رادیو آزادی هم در نورک بود و گزارش او را همراه می‌بینیم. نیروگاه برقی آبی نورک. چند پیش مقامات به اینجا بلاگران را آوردن نشان داده بودند که سطح آب پایین شده است و سبب کمبود نیروی برق در تاجیکستان همین است. حالا در اینجا صدای کرنه سرنای را بلند کرده نان و نمک آوردند و شعر میخوانند. با پیشواز وزیر کارهای خارجی بریتانیا دیوید کامرون تا یکی از سربندهای کلان را به او نشان دهند. وی پس از ملاقات با وزیر کارهای خارجی و رئیس جمهور تاجیکستان به اینجا آمد. بار اول است که وزیر کارهای خارجی بریتانیا به کشور شما آمده است. ما با پرزیدنت ملاقات خوب داشتیم. در موضوع رشد تجارت، انرژی سبز، کمک به لایحه‌های بزرگ اقتصادی، همکاری در بخش امنیت و مشکلات منطقه صحبت کردیم. in your country, working together on issues of security and also talking about all the difficulties and conflicts in the region. It's a sunny, holy place. It's a funny, jolly space. Coming here, you'll be glad. Welcome to Nurek. Welcome to Nurek. با دیوید کامرون نیروگاه برقی آبی نورک را نشان دادند. او نقش تاجیکستان را در تولید انرژی سبز مهم دانست و گفت که آن به تغییریابی اقلیم تأثیر مثبت دارد و استفاده انگیش را کم می‌کند.
وزیر بریتانیا در مورد فرهنگ از جمله آموزش زبان انگلیسی هم گپ زد. And we're going to promote the English language so that ما نیت داریم زبان انگلیسی را پیشبری کنیم. هر یک آموزگار تاجیکستان که به تعلیم زبان انگلیسی و آموزش زبان انگلیسی مشغول است، تواند توسط برنامه ما این کار انجام دهد. این است سرمایه گذاری بریتانیا به تاجیکستان و آسیای مرکزی در دایره مناسبت های نو. investment by Britain into Tajikistan, into Central Asia as part of a new relationship. دیوید کامرون وزیر امور خارجه بریتانیا سفرش را به کشورهای آسیای مرکزی روز 22 اپریل از تاجیکستان سر کرد. پیش از آن که به نیروگاه نورک برود در دوشنبه بود، جایی که با رئیس جمهوری تاجیکستان ملاقات کرد و امامعلی رحمان بریتانیا را شریک مهم در اروپای غربی دانست. تاجیکستان و بریتانیا بیش از 32 سال باز مناسبت دیپلماتی دارند. شرکت‌های بریتانیا در تاجیکستان در سالهای گذشته بیشتر در رشته استخراج طلا و فلزات رنگی دیگر فعال بودند، ولی در سالهای اخیر حضور سرمایه بریتانیایی در اقتصاد کشور کمرنگتر است. در شهر خوجند گروهی از جوانان صاحب استعداد به آفریدن کامیکس و یا تصویرهای مشغولند که در بین نورسان و جوانان در دیگر کشورها محبوبیت زیاد دارد. یک ویدیوی آفریده آنها چند پیش در یک آزمون ناسا آژانس کیهانشناسی آمریکا صاحب جایزه هم شد. فرزان محمدی با رهبران و نقاشان گروه صحبت کرد و این گزارش را فرستاد. این جوانان ایجادکار قصه های حیاتی را طریق کامیکس به رشته تصویر میکشند و به موضوعهای عمده جوانان نورسان تمرکز کردند. کامیکس نمونه کارهای ایجادی است که توسط عکس و پینوشت خواننده و بیننده را با قصه و سرگذشت آشنا میکند. بیشتر آن مانند به فیلم های تصویری است، اما در شکل کتاب یا مجله الکترونی تهیه میگردد. هر یک کامیکسی ما چیزی را آموزش میدهد. مثلا نیکی کردن، تلقین دوستی، نمایش دادن مشکلات جامعه به مثل تحقیر، ترس از بیان اندیشه و مسئله های داغ جامعه که ما را همه روزه فرا گرفته است. هر یک قهرمان قصه ما هر روز با چنین مشکلات روبرو می شود و مبارزه می برد. در مجموع کامیکس این یک پدیده نو بین جوانان ماست. هر بار ما قصه های نومان را به نمایش میگذاریم، اشتراکچیان ما حتی با پدر و مادرشان می آیند و با تأثیرات عجیب برمیگردند. وقتی به خانه هایشان می روند قصه های ما را تکرارا خوانده از برداشت هایشان به ما نقل می کنند. این به ما روحیه تازه می بخشد و کوشش می کنیم که با تمام هستیمان قصه های نو را برایشان پیشکش کنیم. در این گروه ایجادی 11 نفر جوانان ایجادکار سرجم شدند و در پی ایجاد کامیکس های نو هستند. ایجادیات آنها بیشتر در مسائل اجتماعی تمرکز کرده است. در عملی شوی لایحه آنها بیشتر سازمان‌های بین‌المللی و سفارت آمریکا در تاجیکستان کمک مالی می‌کند. تا حالا بیش از 10 قصه را در شکل کامیکس آماده ساخته طریق برنامه‌های هوشمند به خوانندگان پیشنهاد ساختند. اعضایان تیم اوگوی کامیکس در تاجیکستان سال گذشته وقت در دوره نهایی آزمون جهانی سپیس اپس چالش که از سوی سازمان ناسا برگزار می شود اشتراک کردند به ستاره های واقعی تبدیل یافتند. کامیکس نسلی که از جانب اوگوی کامیکس همچون یک قسمی برنامه ناسا سپیس اپس چالش آفریده شده است در سراسر جهان غالب کاتگوری صنعت و تکنولوژی گردید. حالا این جوانان خوشحال از آن هستند که با راه اندازی پدیده نو انعکاسگر واقعیات جامعه شدند و خواننده و بیننده خویش را پیدا کردند. دسته اوگوی کامیکس از تاجیکستان امیدوار است که من بعد برای شرکت در جشنواره‌های بزرگ بچه‌ها در ادامه ایجاد کامیکس ها هستند و توسعه تماشابینان خود را از مناطق دیگر جهان خواهند دید. برنامه با همین به پایان رسید و تا برنامه‌های دیگر خدا نگهداری شما باشد.